یوسف یوسف داره به هوش میاد. یوسف تو صداش بزن. یوسف پاشا. یوسف پسرم. پسرم. من بهت افتخار میکنم. ولی برای من نشد. برای من نشد بابا. چرا گریه میکنی؟ گریه نکن. گریه نکن پسرم. تو که تمام سعی خودتو کردی، ولی تو تقدیر تو نبود. تا زمانی که عشق باشه بدشانسی هم هست. باید باور کنی. ببین نادیا اینجاست، کل شب نخوابیده. الانم برات گریه میکنه. پسرم، توی بدشانسی ها آدمای کمی پیدا میشن که واقعا برات گریه کنن. اشغال ترسو بابا، این دوستم نیست. این موقع سختی ولم کرد. این دشمنمه. بهش بگید از اینجا بره. ببین یوسف، چیکار میتونستم بکنم؟ با اسلحه اومده بودن. ازشون معلوم بود که برای ترسوندن نیومده بودن. برای ترسوندن اومده بودن. تو ترسیدی. اونا تو رو ترسوندن. نه پسرم، نه. ایوا، شما دوباره اومدی؟ زبون تو از حلقت میکشم بیرون دختر. ساکت باشم. اینقدر بیادبی میکنم که همه محله بشنون. اونو جادوش کردی آره؟ بله، من خودم دهنشو بستم. هرچی بگم همون کارو میکنه. از بشرای شما یاد گرفتم. چه جادوگر بزرگیه. بابا یه 60 سالمو از راه بدر کرده. منم فکر کردم با اینکه ازش کوچیک‌ترم از منم برمیاد. برو گم شو. پوز عالی و جیب خالی عروس خانم. شب عروسی تو با عمران مقیس گذروندی، داری بازم ناز میکنی؟ موهاتو صف میگیرم و میفرستمت پیش عشقت. اونم تو صورت توف نمیکنه. همینجا رو زمین خوابیده بود و کل شب روشو کرده بود اون طرف. هی بیدار میشد و میگفت که بذار صبح بشه زنجیر رو برات باز میکنم. بیچاره. بذار بابات بیاد. البته داره میاد. بلکه بیاد با تو و جادوی تو آشنا بشه. الان اون بابا دیگه بابای من نیست. شوهر بشرا شده و خانواده‌شو ول کرده. مسلمونیش فقط به ظاهره. همش سر و گوشش میجنبه. خب شما ازش خبر بگیر. اگه تا همین امروز جادو نشده باشه پس اینو بدون از فردا باید دائم دنبال خونه بگرده. چی؟ تو میدونی خونه مال کیه؟ مال شما. بعد مرگتونم مال عمران مقیس میشه. نه شاید این وسط یه چیزی هم به تخمینه بدم. تو امروز از این خونه میری. تا غروب نشده هم طلاقت میدیم. دختری که برای به دست آوردنش انقدر ظلم کردین قبل از غروب بیرونش میکنین؟ از سر تا پات عین عاطفه‌ای. تو منو خونه خراب کردی. برو برای رفتن آماده شو. برو.